سوخو 27 نشون داد یه پلتفرم عالیه و انقدر بزرگ بود که سوخت کافی رو حمل میکرد و یا انقدر جایگاه جنگ افزاری داشت که بتونه تو هر نقشی بازی کنه. شاید از این رو بود که نسخه چند منظوره سوخو 30 و یا تهاجمی سوخو 34 ساخته شد. تو دهه 1980 شوروی به فکر یک جنگنده نسل 4.5 بود که البته مشخصه که هیچ پلتفرمی رو دست سوخو 27 وجود نداشت تا روی اون کار کنه. سوخو 27 همون F-15 ایگل آمریکا بود که به دلیل بزرگی و سوخت بالا حتی تو نقش تهاجمی استفاده شد. اوایل دهه 1980 کمپانی سوخو به دنبال طراحی برای ارتقای سوخو 27 بود و این ارتقا شامل آپشن ها و تیز و فرس بودن جنگنده می شد. اولین نمونه این سوخو تقویت شده تو سال 1988 با اسم سوخو 27M پرواز کرد. این نمونه شامل تقویت بیشتر موتوری، قوی تر شدن و سیستم الکترونیکی بهتری بود و دست کم 24 فروند از سوخو 27M ساخته شد. این پروژه برای مدتی بعد از فروپاشی شوروی لغو شد و حتی مدتی بر اساس اون سوخوی 37 ساخته شد، ولی در نهایت تو سال 2003 میلادی با در نظر گرفتن اینکه طرح جنگنده نسل 5 روس‌ها آماده نبود، ارتش روسیه نیاز به یک طرح برای ورود به خدمت و تأمین یک جنگنده پیشرفته نسل فورتو پلاس بود تا نسل 5 پاکوا وارد خدمت بشه. همونطور که خدمتتون عرض شد، سوخو 27M که قبل از نمونه NT10M شناخته میشد، این نمونه برای تغییراتی تو ناحیه ورودی هوا برای اینکه موتور قدرت بیشتری داشت، استفاده از مواد کامپوزیت بیشتری برای سبکتر شدن افزایش رانش به وزن و کاهش سقط مقطعی رادار بال تقویت شد تا بتونه تسلیحات بیشتری رو حمل کنه. با تغییرات تو بدنه میتونست به زاویه حمله 120 درجه برسه و البته برای کنترل تو همچین زاویه‌ای نیاز به یک سیستم پرواز پیشرفته داشت و از موتور AL31FM بهره می‌برد که از موتور سوخوی 27 قوی تر بود. هواپیما از یک رادار N011 بهره می‌برد که توان درگیر با 4 هدف رو داشت و همینطور توان هوا به زمین یکی دیگه از این آپشن ها بود. حتی بین دم هواپیما بین دو ورودی دارای رادار 012 بود، همون راداری که تو قسمت عقب سوخو 34 وجود داشت. برد این هواپیما به 4000 کیلومتر میرسه، یعنی 500 کیلومتر بیشتر از سوخو 27 و این نمونه تو 28 ژوئن سال 1988 پرواز کرد و تو زمان خودش یک جنگنده فوق‌العاده بود. بعد از اولین پیش نمونه تو سال 1988 یک نمونه دیگه تو سال 1989 و پیش نمونه سوم تو سال 1992 به پرواز در اومد. تو سال 1996 3 فروند دیگه ساخته شد که با اسم سوخو 35 شناخته شد و تحول نیروی هوایی روسیه برای ارزیابی اولیه شد. بین سالهای 1955 تا 1997 2 فروند سوخو 35 با تغییراتی شامل سیستم هدایت جدید و موتور جدید و مجهز به خروجی متغیر مجهز شدند که سوخو 37 ناامید شد و در مجموع تا پایان سال 1997 15 فروند سوخو 37M که دیگه سوخو 35 گفته میشد ساخته شد و شامل یک فروند نسخه تک سرنشینه سوخو 35 یوبی میشد. همینطور بعدها روی T10 دهمین نسخه T10 موتور AL41F1A نصب شد که جهت تحقیق روی موتوری برای جنگنده نسل 5 روس‌ها بود. رادار سوخو 35 در خدمت رادار ارائه فازی غیرفعال ایربیز A که دارای برد 350 تا 400 کیلومتر ضد یک جنگنده است که فوق‌العاده است و این رادار بر اساس رادار باروس سوخو 30 ساخته شد و از یک خانواده هستند. قدرت خروجی این رادار 5 برابر سوخو 27 و توان کشف اهداف تو هوا و زمین رو داره. اما به غیر از این رادار تو دماغ دارای سامانه FLS 35. اما این سامانه چیه؟
یک سامانه اپتیک حرارتی برای کشف اهداف از 90 کیلومتری با پستور روشن به صورت غیر فعاله و میتونه روی زمین رو تا 30 کیلومتری کشف کنه و تا 4 هدف رو به صورت خودکار تعقیب کنه. این سنسور برای کسب هدف بدون استفاده از راداره و در واقع یک دوربینیه که همه چیز رو به شکل حرارتی میبینه. تصاویر این سامانه تو نمایشگر خلبان به اون نشون میده. همچنین دارای سنسور هشدار دهنده تصویرساز فروسرخ با پوشش 360 درجه است که میتونه نزدیک شدن موشک رو به خلبان تو فاصله 40 کیلومتری هشدار بده. این سنسورها تو چند نقطه از بدنه برای پوشش کامل قرار داده شدن و با رهگیری شعله انتهایی موشک و یا رهگیری بدنه گرم موشک به دلیل سرعت مافوق صوت موشک‌ها محل اونا رو کشف و به خلبان هشدار میده. تلاش‌های زیادی شد با استفاده از مواد ترکیبی تا حدی که راهدار سطح مقطعی این پرنده پایین بیاد. برای نمونه سطح مقطعی سوخو 27 15 متر مربع، سطح مقطعی سوخو 35 متر مربع و سطح مقطعی سوخو 35 2 متر مربع که البته از سطح مقطعی رافل تایفون و یا سوپر هورنت بالاتره. سوخو 35 میتونست حجم زیادی از تسلیحات روس‌ها رو حمل کنه و میتونه تا 10 موشک رادار فعال R77 و یا 6 موشک R27 از نوع رادار تیم فعال و فروسرخ و یا موشک فروسرخ R73 و یا ترکیبی از اونا تا 6 موشک R77 و 4 R73 رو حمل کنه. بیشترین سرعت تو ارتفاع پایین 1400 کیلومتر و تو ارتفاع بالا 2400 کیلومتر در ساعته. برد انتقالی بدون هیچ مخزن سوخت خارج 3600 کیلومتر و با 2 مخزن 2000 لیتری 4500 کیلومتره که اونو از همه هم نسل‌های خودش برتر میکنه. اگرچه تا الان هیچ عکسی از سوخو 35 با مخزن سوخت خارجی دیده نشده. اولین سری سوخو 35 تو مارس 2012 شامل 4 فروند تحویل نیروی هوایی شد. این اولین سری از سفارش 48 فروند فعلی نیروی هوایی روسیه است که تا پایان سال 2015 تمامی این سفارشات تحویل داده شد. سوخو 35 روی کاغذ از جنگنده های غربی همرده خودش برتری های زیادی دست کم تو رزم هوا به هوا داره. خود سازنده های اون مدعی رقابت با F-35 تو رزم هوایی هستن که این یه ادعای خیلی بزرگیه. اینم از بررسی جنگنده فرز و چالاک. امیدوارم از این دانستنی و بررسی نظامی این جنگنده خوشتون اومده باشه و اگر دانستنی نظامی مد نظرتون هست که دوست دارین راجبش مطالبی بشنوین توی کامنت ها حتما بنویسید و در قالب یک ویدیو براتون منتشر میکنیم. لطفا لایک و سیو و شیر و کامنت فراموش نشه و اگر دوست دارین به محض آپلود از ویدیو با خبر بشید کانال دانستنی ناب رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید.